حالا سلامش من برنامه چه سالی به واقعا خون ما بجوش آورده. Bist du an jetzt dauert so? دم مدنم گم که زیاد بیاد. خدا سلام سلام بره. بدون وقت لازم اساس چیزی واسه بفهم. مداد بین ما رو ببره برام. چه نبکسه؟ دوستش داری؟ سلام خوبی؟ قربانت. تمام این مداد نونه. سلام موبایل کار میکنم. مثلا اگر این بودن بهتون گفتم گفت هیچ مشکل نداره اومد دیگه قرار که درست بشه کارش انجام بده حرفا زد دیگه مشکل نداره قرار نمیشه که نمیاد خالی کنه بارتون اینجا که لو نقول داشی گلابی نرسید ولش کن اصلا بده همه رو بکنه همه رو خراب کنه همه تو اخلاق خوب کاسم گلابی هم نرسید باشه طوری نیست ولش کن نرسه باشه اشکال نداره بذار چه کرده بی داره شما مینداختش بیرون تو یه نیمه مال کسی مال شخصی کم عمدنی کار انجام داد من دوازه مثلا کشیم گرچی بچه‌ش ما کنه بزنیم شما داد نمیدونم سطح آقا یه محبتی گاهی هایی شوری دین نازی بس تو خوبی تو میتونی خودت بله چرا میتونی خودت تشکر کردی سلام بر بینندگان عزیز وقتتون بخیر انشاءالله که خوب و سرحال باشید باید برم سراغ مرداد و سالی گویا دوباره سالی باز اون رگ پیشیش گل کرده مردادم زنگ زدی خب سیتم توضیح دم میگرم چمپیون چه بکنیم و برام سلامش من برنامه چه نیست سالی به واقعا خون ما رو به جوش آورده دمدمی اصلا دمدمی به مردادم گم که زیاد بی اعتماد نکن رازت اصلا بهش نمایان نکن خیلی بهش اعتماد نکن حرفی بهش نزن من خونه راش نده احترام واقعا حالت باز بلده یه جورایی نونم حالا به نظرم یه کاسه زیر نیم کاسه داشته بود سالی مشکلش اینه که اون موقع تنهایی که می هیچونه اصلا اینطور واکنشی اینطور برنامه اینطور چیزی اصلا نداشت ولی از وقتی که مداد اومد یه مدت بعدش هم خوبی از موقعی که ما زمین انتقال بینام مرداد و قرار مرداد اونجا ساکن بمونه به همین خاطر داره هی لحظوزی کنه حالا چون کارشه معلوم نیست در جوان شيء جربه بمشاهد يعني يمكن جوان
صابن چند زیاد ساختمون درست همه بزنشن نه الان ما گفتیم مرداد اوضاعش خوب نی مشکلات چجوریه با یه بچه گناه داره یه زن و زنبیل و یه سابل ولی واقعا آخه یه نیازی نداره یا اتاقی که داره امکاناتش همه هم در رفاهه هیچ مشکلی هم نداره این لزومی نداره که بخوام حسادت کنه چای تو خوبه باید که زن رو کشید چای بکن این برای اپراتور حالا کمکم یاد بکشم برم سراغشون ولی خب باید برخورد جدی باش داشته باید اون سری اما من خب برحال چون پیرمرده و 6 سفیر و چند سال داره سیم کاری کنه و این یه پرخاشگری کردیم از دلش در بیاریم که حداقل ناراحت نبود ولی گویا اصلا با هر ترفندی ما با کار بردیم ایشون مقابل مثل یعنی دقیقاً عکس جواب بده یه ساعت خوبه 2 ساعت خوبه یا یه روز خوبه دوباره باز همون رگ نخوبوشی گرفت واقعا ایده ببرم ما دستمونه واقعیتش دستمونه خود اداره کار بسته اداره کار این کشور ما خیلی واقعا سخت کار کردن باش یعنی وقتی یک کارگری برید مشغول به کاری کنید از طرفی هم بیمه‌ش ردی کنی یعنی که باید تا پایان واسه کار بکنید ولی از این بر خب ما الان بخوایم اخراجش بکنیم صبح اداره کار مدعیه که آقا به چه عنوان شما بقول ما کار زیستی شو اخراجش شد اگر هم بخوایم بمونه خواهم این مشکلاته واقعا داره دل خودم داره درد یا از کاراش و حرکاتاش و حالا من چند کم رو بپوشم برم سراغش ما باید اختیارمون راحت می‌کرد حداقل مرداد جامعکانش جدای تکمیل به کارش نداره به دوباره الان مرداد تو زنگه تا برنامه شد حالا یه تمام برم شروع کن خدا استغفر سلام اینو بعد لازمی اساس چیزی واسه بود خب که بلا قشنگ سلام کن سلام عزیز من حالت چطوره؟ خوبی؟ بذار این اونا رو برای تو بردن بذار مرداد این اونا رو ببره برام چه نه رکسه؟ دوستش داری؟ سلام سلام خوبی؟ خوبی؟ قربانت آمده این مقدار نونه دست دارم نوبایی دار کار میکن آمستاد بستنی برات بردن خب برو باقیشو بذار توی یخچال باشه برای بعدت باشه آفرین بگو ممنون دست درد نکنه آره اینا رو باید یاد بگیری باشه
بفرمایید. آفرین. سلام. سلامتی. اینا رو داخل گشتم برام احسان. زحمت کشید دست در نکنه. خیلی ممنون. خواهش می‌کنم اختیار. بفرمایید. والا من که اصلا دنبال کار بودم و دیروز زنگ زد مردان نرسیدم بیام تا امروز. بفرمایید. زنگ زد گفت تشریف. بفرمایید احسان کنید را. مرساد بیا بتا بازش کن برات بیا بتا باید بازش کنم خب بده بدید برو یه بشقاب هم بیاد که نریزی باید بکنم شد بیا دستش که بگید نه اینجوری مثلا نرسیش؟ من نریزی آرمان خوب نریزی خب مثلا خوبی چه خبر؟ این چه اصلا خوردگی خوب شد برای ما درست کرد برای شما درست کرد این خوب با صحبت کردیم روزم بهتون گفتم گفتی که مشکل نداره اومد دیگه قول داد که درست بشه کاراش انجام بده حرفاش زد دیگه گفت مشکل نداریم من خیالم راحت شد دیگه گفتم خیلی هم خوبه که با هم خوب باشیم من یه روز در میون هی خوبه هی توه من گفتم نه حرفایی اصلا نه راز خودش میزن نه زیاد اصلا وارد مسئله بشو باش نه زیاد خودتو باش قاطی کن نه زیاد اصلا رازتو بهش بگو شما دارید با صداقت خودت میری جلو غافل از این که اصلا این حرفا تو چتش نمیره الان بهش گفتم دیگه اینجا هم نیام نه خب من اون روز بهش گفتم که اینجا نیاد شما هم اصلا راج ندید یه ما گفتیم چون سنش بالای زشت بخوایم جلوشو بگیریم ولی دیگه امروز بهش گفتم که مهندس در دست من ناراحت شد که باهاتون حرف زده بود ولی اومد داخل دیگه از این بعد خواهشن نیاد خوبش خوب کردی همون زمان هم نباید میذاشی میومد ما گفتیم دیگه یعنی اخلاقش بهتره ولی دوباره کار خودش انجام میده من اصلا این آدم یک ژنی تو وجودشه اون ژن اصلا باعث میشه که اینه هی تحریک کنه هی وادارش کنه به اون حسادتی که داره اون مشکلاتی که میخواد برای شما ایجاد کنه ما قصدمون این بود که شما رو بیاریم اینجا راحت باشین حداقل اون کوه کمر از دست اون حیوانات کوهی از دست اون پس فطرتی که روز اول اومد جلوی این بچه ناراحتی و اینا رو در آورد ما گفتیم حداقل یه کاری بشه که راحت باشین اعصابتون خوب باشه مشکلی براتون پیش نیاد نیومدیم که اینجا اعصابتون رو خورد کنیم یا ناراحت بشین هی مشکلاتتون رو بیشتر کنیم من سالی خواهم به هر حال الان من خودم با صحبت میکنم زنگ میزنم بیاد خونه هم رفته خونه نه من اینجا بود داخل باغ نمیدونم داخل اتاق خودش بود دیگه نه تو خب بتمنی اصلا اونجا اصلا بذار من الان باید با صحبت کنم این مشکلات چی داره وجود میاره من دارم اونجا دنبال کار میریم سالی هر روز مشکلی داره میریم یه بدبختی میریم اداره میریم مراسم میریم هزار جا ما کار داریم زندگی داریم میریم هیوانی بر بازم میبینی که دوباره همون کاری که نباید بکنه میکنه بالا چیکارش کنیم کلا میره تو باغ میگرده یه پلاستیکی یا از خودش میبینی میگه اینا رو شما انداخت مثلا پلاستیک زیر اینقدر خاک که دلش بره میگه این مال شماست من بابا این اصلا بی خود میکنه داره هی بهانه‌جویی میکنه اصلا باغ شما داخل باغ به من ربطی نداره مشکل خودته میخوای جمعش کنی میخوای جمعش کنی نه خب این باغ بزرگ باد میاد خار میاره خاشاک میاره پلاستیک میاره اینا میان تو باغ باید اینا خودش جمع کنه الان تو چیز تو اتاقشه؟ فکر کنم داخل اتاقشه زمان رو اونجا
خالیستی میکرد گفتم رو با خالی بیارم خود بدن. نه ممنون اصلا اشتراکی هم ندارم من میرم با صحبت کنم بعد اگه چطور میام اینجا روبرو بشیم ببینم این حرفایی که زده این کارهایی که کرده چیه باش رسول راستی سایه آی سالی آخه چه سلامی چه علیکی چه حسابی چه کتابی مشکل چنه که شما هر روز دارید واقعا ما دنبال هزار بدبختی داریم برای خودمون شما هم هر روز برای اینا ما اصلا من نمیدونم شما حرمت خودت که نگر نمیداری ریش سفیده سن بالات چند سال کاری که اینجا با هم داریم کار میکنیم همه اینا رو گذاشتی زیر پا حرفای ما هم اصلا میزنیم دوباره باز برمیگردی یه روز خوبی دو روز خوب نیستی یه روز با اینا مشکلشون چیه بابا تو اصلا اینا مثل بچه‌ها خود من گفتم اینا بچه‌های منن اصلا مثل بچه‌های من باشه برخورد چه فرقی میکنه همونطوری که بچه‌های من میان اینجا بله باشون برخورد میکنی اینم عین بچه منه من بهت گفتم آقا مهندس ببین تمام آشغالا رو میده تو باغ هیچ آشغالایی که تو الان نایلون اون کله باغ مگه اینا آخه آشغال اصلا میگیرن بیرون جمع میکنن میارن تو باغ خودم بردمشون همین جلو باغ و هر چی آشغال همینجا میریزم خب اینا سطح زباله دارن که اصلا نشستن سطح زباله رو بهش گفتم اصلا درخت شستن من فقط گفتم کمک حالت باشه کمک حال من باشه آره شستن آره خب من خودم میشورم خب خود میشوری بهتر از اینه که دوا بیای این که کمکت میکنه قبولش نداری خوبی بعد شستی اینم هی گیر میگیری این چه الان وضعیه میخوای درختان نشون بدم من اصلا کار به درخت اصلا بلش کن درخت‌ها رو بذار همینجوری هر جور میخوام بشم ما انسانی ما داریم با هم حرف میزنیم صحبت میکنیم مگه تو قلبت از چیه از سنگ از آهن از آجر از گوشت از مگه تو قلب نداریم مگه قلب ما صافه ولی آقا این صافیه این صداقته واقعا صداقتش ما خیلی قلب ما صافه ولی آقا مردادی که تو آقا این حرفا نمیشه این صحبت‌ها نمیشه نمیشه با ما یا آقا مردادی که آشغالا رو بچه‌ش میدازه تو هوش من بهت گفتم این یه بچه هست اصلا نمیدونه استخ چیه کجا اگه ما این تو رو این 5 سال من کشیدم اگه چند سالی که این استخر شده بودیم تنها بودیم این استخرم بنا گذاشته بودیم اصلا 5 سالش نکشیدیم کاملا به خاطر گفتیم این بچه هست حواسش نیست نمیدونه چی به چیه یه وقت این 5 سال کشیم دورش گفتیم نیفتی یه بلای سرمون بیاد شما دستو در نکنه ولی پدر مرداد پدر مرساد مادر مرساد باید مرساد هم شد بده هی سنگ نداره بابا این گفتم که بالاخره میاد بچه از صدای آدم خوشش میاد یه سنگ رو توی استخر و آسمون به زمین که نمیاد پر نمیشه که کامیون نمیاد خالی کنه بار تو اینجا که حالا ببین آقا مهندسی گلابی نرسیده خب ولش کن اصلا بذار همه رو بکنه همه رو خراب کنه همه رو تو اخلاق خوب کن اصلا این گلابی هم نرسیده باشه طوری نیست ولش کن نرسه باشه اشکال نداره بذار بکنه بنداز تو بذار آزادی بهشون بده یه خورده رعایتشون رو بکن یه خورده واقعا من نمیدونم آخه دیگه با چه زبانی ما حرمت رویش سفید داریم حرمت سن سالت داریم حرمت به قول من چند سالی که با هم داریم کار میکنیم داریم ولی الان میبینم که نه انگار فراتر از اون چیزی که باید بگیم داریم میگیم خب الان میگم آقا من فایده نره اینا دیگه من هزار بار من به شما این صحبت رو کردم از این بر میگو چشم کلمت شکر تو کلمت شکر ببین الان نمیتونه یه مقدار آب بپاشی که خواهی در تقایی نه تو خونه بابا خونه بی صاحب شده اصلا ول کن خونه رو درش به من گردهای کجاست مگه آخه خانم زار جارو میکنه خود جارو میکنه چقدر من این آشغال رو اونجاست داری بهانه جویی میکنه آی سالی اصلا نمیخواد دیگه اینجوری باشه من اداره کار باشه دادگاه باشه همه اینا باشه اصلا برا من دیگه مهم نیست دیگه تا اینجامون رسیده اصلا نمیخوام دیگه وایسی اینجا واقعیتش اگه اینجوری داری کار میکنی اینجوری رفتار میکنی ما اصلا به درد هم نمیخوریم من بدم آقا من بدم آقا مرداد یطوری رفتار کنه من حقیقتا هم نمیتونم نه اصلا شما گفتم مرداد هیچ گونه نه دخلی تو کار شما داره نه شما دخل تصرفی تو کارش داشته باش مرداد الان مالک اینجاست این قسمت مال مرداده ما زدیم به نامش یعنی از نظر قانونی این قسمت مال مرداده یعنی من ایول نرم نه شما اصلا گفتم به مگه من به شما نگفتم من اصلا تو خونه مرداد نرو من تو خونه مرداد نمیرم چرا رفتی اصلا چرا رفتی من نرفتم که رفتم که من خودم هم ویدیو رو دیدم هم دیدم که رفتی اونجا
خب ما رفتیم گله. بیا اینجا مرداد، بیا اینجا. من گلگی اصلا گله کنه. اینجا گلگی چیه؟ آشغال تو دستگاه نریزن. این خاکره نریزن تو دستگاه. من اون سری من ناراحت شدم همینجوری اصلا خور کردید دریوری بهت گفتم، بعد فرداش ناراحت شدم اومدم گفتم که سنت بالا، ریشت سفیده، چند سال با هم کار کردیم، حداقل یه بذار دست ما دلخور نباشه. آدمی یه لحظه اعصابش خورد میشه یا یه مشکلی براش میشه میاد یا میمیره یا به هر حال این راهی که باید بریم. از این بر اومدم گفتم دیگه تکرار نمیشه. شما هر راهی رو من انتخاب کردم، هر صحبتی با شما کردم، هر موضوعی رو من اومدم به هر دری برای شما وارد شدم، ولی شما در همون لحظه همون آنی میگی باشه چشم، از بعد پشت دوباره میندازی پشت گوش. حالا آقا مرداد خودش اینجا تشریف داره. آمداد من به آقای سالی گفته بودم، به شما هم گفتم. گفتم مسیر شما، راه شما، ملک شما جداست. درست. از این ور گفتم آقای سالی امکاناتی کم اینجاست، من براش تهیه کردم، هیچی کمی کسی هم نداره، از کولر داره، یخچال داره، به قول معروف فرش داره، تلویزیون داره. حالا شما خیلی چیزا هم ندارید، کولر ندارید، تلویزیون ندارید، حالا یخچال هم خود رفتی گرفتی. گفتم اصلا غذا اجاق داره، هر کاری میخواد بکنه خودش انجام بده. چرا اومد تو خونه شما؟ آقا من برای چی راش دادی؟ خب یه روز اومد ما هم گفتیم به احترام. اومد اصلا ول کن، احترام دیگه اصلا بی احترام. دیگه گذشت، همه چیز تموم شد. وقتی احترام حرمت یکی نگه می‌داری، می‌بینی بازم همون حرفا رو همون کارا رو تکرار می‌کنی، دیگه لزومی نداره که بخوای احترام بذاری. حالا آقا مهندس تو کلمه چیه؟ همین علی در اومده به من گفت که من چیکار کنم؟ خب راست میگه، کوله تو یه بچه هست، یه بچه کودک اینجا تا بخواد یه کوله باشه یا خودش بخواد بگیره، تو حاضری تو این گرما، تو این آفتاب، تو این اتاق گرمی بچه اینجوری بچه‌شون میاره اینجا تعریف نه بچه‌ش چطور میاد اینجا؟ حالا اومدی بچه یا آبجوش ریخت بهش، نه اومدی دستش خورد یه چیز وقت جوابگو میشی؟ نه من این کارا نمی‌کنم. جوابگو میشی؟ آبجوشو برمی‌دارم بچه‌شون اصلا تو کولر نمیخواد، وایس همینجا کولر نمیخواد، کولر هم نمیذاریم اینجا. نه همه اینا رو مردم یخچال، کولر، گاز فلان بهمان همه رو ازت بگیرن. من که بخوای برداری بدی به آقا مرداد اشکال نداره. آقا مرداد برات خوب بهتره تا من. باشه مرداد آقا، من گفتم فرق نمیذارم این دو تا اصلا ایشون به جا پسر تو، به جا پسر من، اصلا پسر من گفتم ایشون من به عنوان پسرم قبول کردم، مرسادم نوه منه، استخر اگه اومد هر روز هر لحظه هی خواست هم بزنه اینا رو بشکنه، درخت‌ها رو فلان کنه. خب یه سری کودک بازی گوشی میکنه، یه سری نمیدونه چی به چیه، باید موضوعش باشی. ولی اگه یادش رفت یا مثلا نبود یا کسی پیشش نبود یه همچون برنامه پیش اومد، حق نداری اینجوری باش صحبت کنی. حالا بحثا ما با آقا مرداد کار نداریم. ولی آقا مرداد خودش یک نفر ما. این بچهای کوچیکی که الان مغزشون عین یه کاغذ سفیده، میدونی؟ زمانی که یعنی یه کاغذ سفید شما یه خط روش میکشی پیداست. الان مغز این بچه سفیده، هر چه بهش میگی همون کار انجام میده. بهش ناراحتی بگی برمیگره ناراحتی میگه، همون ناراحتی تو دلش داره. اگه من تو اتاق نشستم رفتم تو اتاق با مثال اینجا بود اصلا صحبتم نکردم. ولی وقتی مثلا بیرون اصلا من گفتم به آقا نرو اونجا، تو شما حرفا ما رو به اصلا بیچارگی داری میبری، حرفا ما رو داری اصلا بی اهمیتی من ناراحت میشم. آقا مرداد درخت نمیشوره، فردا آقا این درخت مریض میشه عفونت میگیره، این پلاستیک نمیشوره که گفتم که بهت گفتم ایشون یه لطفی در حق شما میکنه. وظیفه باغبانی شماست که کارهایی که مربوط واقع سنباشی، شستشو درخت، آبیاری، پاکنی، نمیدونم همه این مسائلی که مربوط به درخت هاست مال شما. فردا مرداد میخواد بره سر کار یا جای دیگه. آقا مرداد اومد اینجا چیکار کنه؟ اومد اینجا خونه شما، تو خونش اصلا کار باغ نداره. میخواد بره اصلا فردا میخواد بره آقا میخواد بره توی شرکتی باید جای کار کنه. حساب رو بهم بشه. جانم مرساد. آقا من نسبیلش کن. ببین یک کودک با این سن سال بهش بر میخوره میگه ولش کن. آخه تو خودت جای اصلا من نمیدونم قضاوت شما. حالا مادر مرساد گفت ولش کن یا مرساد گفت؟ نه همه الان مرساد میگه ولش کن. آقا مرساد شما گفتی ولش کن بابا؟ عزیز منی. عزیزت ولی دوباره پشت سر من دوباره همون کارا رو آقا مرساد سنگ می‌زنه تو استخر مرساد فلان میکنه. آقای سالی تکلیف ما باید مشخص بشه. شما بیشون جوان آقای سالی بیاد داخل. ما داخل ارزش سیمونه که با خود نفس جلو تعریف بکنم ما پشت داریم. ولی آقا مرداد اینقدر یه مقدار سرنگاره. آقای سالی
جنوب ما جلو مرداد یه حرفی که باید به شما بزنم نیزم. بله مرداد اینه جوونه. بله طرز فکری جوان امروزی با من و شما و امثال ماها فرق داره. کاملا درست یه غروری دارن. خب. اگه غرور بشکنی واقعا یعنی انگاری همه چیزش تخریب کردی. یا برگرده در حال وقتی آدم کاسه صبرش لبریزه بود برگرده یه حرف میزنی که اصلا یه میبود جمعش بکنی یا یه حرکتی انجام میده یه پرخاشگری یا یه مثلا دستویه خواه بود. خب وقتا ما این رو اصلا الان یه چند سالی که ما داریم میری کاری بله کاملا درست هیچ همساده اصلا نفهمی که ما این رو داریم چیکار انجام میدیم. یه مدت اومه رفتی مادرش مردا آدرس پیدا که حالا به هر طریقی شما یا دیگه ما کار نداریم. اومد خب دیگه به هر حال رو الان هم آثاری ازش نیست. حداقل گفتیم از شر مادرش راحت اوی. هرچند که مادر آدمه بره خب اون مادر واقعا مادری نبید که بخوا خیلی صلاح فرزندش بخوا. یه هم باعث اوی که این ده ها را نومد. حالا که نومد تو داری پاکی میکفشش بود. ولی ازت رو میکنی. من ازت رو میکنم من دیست. چرا تو فکر که اذیت میکنی؟ خوشم داری چی نخواهی اذیت زنگ زی با ما به قدری ناراحت بی خب که اصلا آقا حاضرم اصلا اینجا برم همون تو کو هم زندگی کنم بهتره تا اصلا خونی. خب من اصلا این چیزی نرسم بهش بگم فقط بشکن به این نفر حوال بچه‌تون داشته باید یه نفر خلاصه این باغ زد کنی باغ بشون مثلا شما بچه های خودت چجوری باشه برخوردی کنی؟ اشتباه کنن مشکلی پیش نیاستیشون بالاخره آیا بود ترکشون کنی؟ یک بار دو بار سه بار من مثلا همیشه باشه خب به هر حال شاید طرز زندگی اینو هنوز مثلا با طرز زندگی شما و اینو فرق کنه. یه مقداری بالاخره باید میدون بشو بدی، یه مقداری باید فرصت بشو بدی. خیلی میدون بشو بدی. خدا الان گول چه کنیم؟ شما گو یعنی ما اینو رد کنیم برم؟ نه من نگم ردش کن برم ولی باشه صحبت بکن بگو با اینطوری برخورد کنی اینطوری مثلا کارتون انجام بدی. سطح آشغالی که تو سطح بریزیم به سطح آشغالی. باید گم الان چندی بارم دارم تکرار کنم. بله. گم که ما زشت سیما بخیم به شما بگم آقا این کار انجام بده او کار انجام بده با اینو برخورد خوب داشته بود با اونو برخورد فلان یه اصلا در شأن و منزلت شما نیست که داری برخوردی کنی. ما دارم واقعا تحملی کنم به تحملم یه حدی داره. من از این بعد هر کاری مرداد بخواه انجام بدی هیچ حرفی باش ندارم. درک نشوره و نه سنگ بندازه من حوضا در هر کاری بکن در واده خوش ما کاری ندارم. اصلا شما کاری نداشته و ما توصیه لازم بشی کنم آقا بچه مواظب بود. آقا یه خیلی که بچه بخواد سنگ بریز داخلی استن خیلی که خواب بریزه مثلا یه کاسه غذاخوری هم میریزه. اصلا شما به یه سطل سنگ بریز داخلی ها بعدم استر که خالی رو بی اصلا مرداد خوشی رو جمعشی کن خود برای جمعشی کن چه سالی هم ازیاد رو خب کار داره بله شما دوری مثلا یه بانگی که آقا بچه سنگی پرت کنه خب سنگی که از لای ای تو فنس برو اوور خیلی بزرگ نیست ریزه درسته فوقزاش آقا ریز ای سنگ ریزان هم جلی کنی حالا برسوید گرد خاک یا عراش خاک یا خب باشه میتریجی رو گرد خاک بگره نه بین همین در توش نگی داریم نگفنه یعنی که باشه یه جارو میزنه والا اصلا میگم آقا یه جارو برمونده اصلا ما تای قضیه اینه که فهمون شما داری بانجویی کنید. خب باشه دشمن داره حالا شما هر طور حساب نه هر طور حساب کنه نیست ما داریم باید صحبت کنیم دیگه آقا هر طور حساب کنیم خواهی طوری داره بانجویی کنی و ما بگو تا تعریفشو مشخص کن تعریفشو مشخص کن آقا نه هیچ اصلا خود نخواسته هیچ دشمنی هم باش نرم فقط دیگه اون برخوردش چطور بوده کار چطور بوده مثلا آقا درخت داره شوره تمیز بشوره آقا نه که مثلا نصف تله بشوره نصفش آقا گرد خاک بود مریض بود خب باشه اگه اندری کار میکنه درخت بزرگ شاید یه شاخه اینه واقعا او سمپاشی داره این شوره درخت شوره شاید مثلا نبینش عمدی کار میکنه خب اونم ما داریم ازش مثلا خواهش کنیم ما موزش هم جداگونه بشیدم نگفته هم نمونه به خاطری که رفاه حال شما بود اذیتشون نکنید گم کمک شما بکنه از این کارا همه موظف وظیفه شمانه که انجام شده. حالا ما خوب از این بعد یه درخت شروع چون ما واقعا اعصاب خورده به خاطر درخت شستنش نصف درخت شستن نصفش بگیم ما الان با مرداد صحبتی کنم جداگونه خب بله شما توصیه های من ایگو چشم ولی بعد از که من از در رفتم بیرون دوباره همون حرکت خود انجام میدیم. حالا من نیست با فرض من با مرداد دارم صحبتی کنم
چطوریه که جد یا به رسون خب ببین وقتی آدم کاسه صبرش لبریزه بود بیا تا خرخره دیروش بگیره مجبور به یکی پناه بیاره. نه خب اصلا گزارشات ایباغ باید داده بود چه اتفاقاتی داره گذره. ما همسایه داریم به قول معروف کسایی شناسمانه آقا بگو سرسدهاشون بلند و بید دارن. نه خب ما سرسده میکنیم داریم صحبت میکنیم با هم اصلا اهل دعوا با سرسده ما یه زندگی واقعی که این واقعی روزانه ما که آقا یه ویدیو ازش بگیرن که هم بینندگان ببینن هم بالاخره او به قول معروف آداب و رسوب زندگی یک مردم اشرار انداخته بیشتر شرنشی رو به واقعا به نمایش گذاشته بود. ما چون جنگ دعوا هم بیننده رو ناراحت بکنیم هم خوب از این ناراحتون ما من اداره ایم باید همین جنگ جداره شما رو باید بیم بررسی کنیم. حالا آقا مهندس میکردم شکر همون بیننده ای که فرض فرما این بینه من ناراحت کننده هم خب سیمی یه پیام بی که آقا توی عکس العملت بره عکس العملت خب ما خواندن بینم ویدیو هم ضبط کنه به شما بیننده با این ما رو قبول نداری؟ مطلق قبول داره یعنی ما باید بریم بیننده باز هم بزنیم به شما یعنی بیننده میخوام بیننده شماره تلفن آقای سالینه بنویس زیر چیز زیر او کامنتار بنویس تا زنگ بزنم تو متقاعدی بود یعنی با بیننده؟ بله مقایله کن اگه بیننده حرف با ما تو داری الان جلو ما داری حرف برایزنی آقای سالی یه بیننده با ما بگو آقا مثلا تو داری بی حساب بگی تو داری هم بی کتاب بگی واقعا بی حساب بود طرفداری از مردادی کنه ما ممنون ببین ما طرفدار حق حقیقتم. آیا شما منی زنده اید من این جایی که داری چیزی کم کسی داری؟ یخچالت مجزا گازت مجزا کولرت همینجور تلویزیون همینجور شما یه رختخوابی آورده اینجا با لباسای شخصی ما که امکانات رفاهی در اختیار شما قرار بدیم که هم موزت هم خود محفوظه بیمت هم خود ردی بود اداره کار هم خود در جریان کارت هست بیم بابا اون کاری که محولی بود به شما انجامش بده خود نگیم به فراتر از این مسیر پات دراستر بکن به شما گم آقا داخل خونه مرداد اگه تعارف هم کردن حتی اگه دستم بیاره که به داخل بگو آقا من میام من نرفتم چرا رفتی؟ ما به خاطری که مثلا برن راهنماییشو کنن یه نه با شما اصلا شما کاری پا تو کفشون نکن راهنماییش هم پیشیش باش ما الان چه گیم؟ این برنامه شما تمومش کنید یا اینکه دوباره ما به یه برنامه ده بچینیم حالا ما سعی کنیم کوتاه بگیم ما عزیزو موظفیم ما بریم درخواست بدیم گزارش بدیم به قول معروف اداره کار بیا بازرسی بکنه مشکلات ببینه بشنفه به هر حال و قضاوت کنه درسته مثلا مرداد آشغال ریزی داخل باغ نه آشغال ریختن عزیز ما آشغال ببین شما الان غذایی که خرید به هر حال سفره جمع کنی مجبوری موظفی بریز داخل یه نایلون جداگونه هر آشغالای پلاستیکی جدا شیشه‌ای جدا نون و نخاله جدا پسمانده غذاها جدا این همه جدا جدا کیسه بگیرین که هر قسمتی جدا بود بعد ببره حالا یه باد ایوازه نایلون از اون کلیشه بلند کنار داخل باغ مرداد بگو مال شما بگو مال مرداده حالا بساید مرداد باید کمک کنه جمع کنه اون روزم خوب من بیام سر شاخه درخت نایلون گیر کرده بی درش خوردم انداختمش بیرون خیلی نیمو بگو مال کسی مال شخصی که هم عمدنی کار انجام داد این همین لوازم مثلا کسی نیازی بچه شما کنه رزین شما باقی میرزیم سر آقا یه محبتی داره یه حیاتی داره جلویی رو بازه خب بازه حالا ما تا انشالله بعد این رازی درخت انگور رو این کارش انجام بدیم مسیرش رو جدا کنیم اگه واقعا اینطوری بود یه مجبوری یه فنسی بکشیم یا اینجوری بکشیم که شما تردد و محل طوری نبود من هم با مرداد صحبت بکنم منم اصلا این برنامه چنه ما در خیلی مهندس باش این زندگی واقعا شما بودی فقط همین بین شما و مرداد بیا تا یه خورده او بیت بیا مهندس الان یه خورده بخون ناراحت من میخوام دستان نکنم بیا یه حداقل یه چای بخور مهندس موفق باش بادی وزه خار و خاشاک و برگ درخت و چوب اینا رو داخلی بود باید بنوزی گردن مرسا مهندس این میره هری ما بیار این یکم مرسا گفتم بابا یه حرفا چنار سالی خیلی دیگه خوش میرم او دوری به خیلی خب بگنجش که مرد افتاد داخل اسم آمر دار این بچه بی قشنگی بی خوشگلی بی نازی بسنه تو خوردی؟ چون خوبه؟ بله
چرا ریختی به خودت؟ تشکر کردی؟ بگو دست در نکنه. نه دستات مردم بگو دست در نکنه. عزیزم بگو ممنون. چیه؟ خب عامر بله؟ سالی اصلا یه چیزی معلومه که این با حالت کمبود داره، کمبود عقلانی داره، کمبود ذهنی داره، یه حسادتی داره بهش می‌ورزه که اصلا واقعا عادت کرده این کار. شما اگر که بتونید باش مدارا کنید خود اصافا خورد نکن بزن هر چیز و وقتی که زیاد دمپرش نره خوش سابقی رو حرف نمیزن باش حالا باید صحبت کرد رو دوباره جواد چشم حالا فعلا شما اصاب خود تا خونان تا خود نکن کار خود انجام بده چیزی که به خود مربوطه ما الان سعی کنم مرتب زنگ زن بیام سر کار که اصلا ما پیش خودمون بویده یه کمتر با یه رو بوی که باعث رو اصاب تو خوب کنه یا سر اصاب رو در تا قفل رو بیو رو اصلا بیو هم خونه اصلا بعد وقتا شب اونجا بمون هیچ مشکلی هم نداره که برای داخل باغ و فلان برمان هیچ اشکال نداره شما خیلی اینجا نه بقول معروف کار چیزایی که انجام بدی نه وظیفه‌ای داری در قبال که بخیر درختان آوری که خوش موظف بشن و هم حقی که مدار کاری انجام بده اگرم کمک کاری انجام بده اون لطفی کنه در حق شما مثلا میگم آقا مرداد بخاطر که بیکار نمونه یه کمک کم به شما کنه میگم آقا یه موردم مرداد دادم که در زمین آبیاری و سنباشی و پولدهی اینجور مسائل کمکت کنه اون بهانه کنید آقا مرصاد سنگ داد داخل استن سنگ داخل مقدار مرصاد چقدر نگه داره بهانه جوی کنید حالا شما این مقداری پیشتنگاری کن و سعی کن که ماه زیاد یکی بدون نکنید تا انشالله برنامه حقیقت ناقاتان که خواستم گاز و یخچال کولش هم برنامه اصلا همونجا هم از گرمایی نه بدش دست دارد به ما خواهمون بعدا پولی رسونیم پولی همه لیلا برش که بیرون اصلا نیازی نیست با یه چیزی بگوی که کولر بیا یا مثلا بگم یعنی مرساد گرمشه یا کولر بمون کابلی ما اصلا کلی تحمل کردن حالا کولر هم انشالله برنامه بکنیم حالا یه جا کولر هم یه جا هم سیب کولر هم حالا یاری مونیم حداقل آفرنجا و مشکل تله و ما بخونم ناراحتم به خدا خوب خیلی ناراحتم پیش شما دست دارم خیلی به شما گفتم که نه به حرفاش توجه کن نه رازته بهش بگو نه اصلا بیارش داخل خونه اصلا وقتی ما در خونه بود در بودن خواهشن نه داخل خونه باشه به اصحابتون خوب کن یا یادم کم عقلی رو بیه انگار آدم وقتی که رسادتش گل کنه مثلا عقلش هم کمی بود چی طوریه ما هم بیار جوابش هم که بشیدیم ولی باش نه نیدیم هم دیگه داخل نه من داخل نیام و یه مدر شما سوان ممنون دستان شما دیگه شما میمونی بعد وقت سلام خوب کرد ممنون دستان شما میمونی بعد وقت ممنون دستان خدا حافظ